Bismillahirrahmanirrahim. Welcome to the third lecture of data communication and networking. So today we will study about data and signal. So first of all, which is more important, that in which form we can transmit or transfer the signal. کدام شکل ما عموما میتونیم که سیگنال انتقال بدیم. دیگه ببینید to be transmitted data must be transformed or transferred to electromagnetic signal. همیشه سیگنال در شکل الکترومگنتیک ویو می باشه. شکل الکترومگنتیک ویو، اون ویو چی را میگه؟ موج که شما فیزیکس خواندین. سو الکترومگنتیک سیگنال می باشه. خب آره میم که اینمی سیگنال انالاگ یا دیجیتال که باشه. هر سیگنال انالاگ باشه یا دیجیتال باشه، هر دو سیگنال ما با از طریقی الکترومگنتیک سیگنال انتقال میدیم. So coming to analog and digital signal. So what is analog and digital? Just simply, first of all, analog data and digital data. Then after that we will study about analog and digital signal. So analog data and digital. So data can be analog or digital. First of all, keep in mind analog data may be or digital may be. All analog kudum data. The term analog data refer to information data is continuous. Ichi monamet. اینمی شکل مال جور میکنیم. دیگه فرض کنیم اینمی واره موج که جور میشه. این دیتا چیز انالاگ است. انالاگ معنی چی میته که در هر نقطه شما میتونه که یک ویلیو بگیرین. اینا کنتینیوس میگین ما. وقتی که کنتینیوس شد اینا میگم انالاگ دیتا. انالاگ دیتا چی میکنه که انفورمیشن دیتا is continuous. خو انالاگ دیتا شد. آلی دیجیتال دیتا چیز. دیجیتال تا عموما میگه فرض کنین این میشه ما یک شکل دیگه میگیریم. صحیح است. آلی باز که میم که دیجیتال دیتا را پیدا کنیم، این را ما میگیم فرض کنین اینمی شکل. باز در اینمی شکل اینمی شکل هم دیجیتال می باشه اور با اینمی شکل هم پیدا میشه که اینمی واره نقطه واره باشه. ایرا هم digital میگه. So digital data refer to the information that has a discrete value. all اینمی discrete value در یک نقطه قیمت में دیگه نقطه والی نیست. فرض که یک نقطه اینمی دوم، ای سوم، ای چهارم، ای پنجم. ایرا میگه discrete value. چی میگه؟ discrete value. So digital data by حساب discrete value می باشه. So analog data take on a continuous value. Digital data take discrete value. Just keep in mind. So this is the difference between analog and digital data. حالی میم که analog and digital. So کدوم توپیک رو در این توپیک ما میخوانیم دیگم. analog and digital data ایرا خواندیم. analog and digital signal ایرا میخوانیم و periodic and non-periodic signal. خب analog and digital data چیز؟ data can be analog or digital پیشتر خواندیم. analog data are continuous and take a continuous value. Digital data have a discrete value and take a discrete value. So discrete چه ما دیدن که نمیشه اور که می اینا discrete میگه. This is called discrete. So it would analog or digital. all میم که analog or digital signal چی است. So signal can be analog or digital. Analog signal can have a infinite number of value in the range. اونمی جواب والی باز میم. فرض کنیم یک گراف جور میکنیم. حالا شما که اینجا ببینید اینفاینایت لامحدود هر جایی که میتونید نقطه بگیرید، هر جایی اینمی نقطه اینفاینایت. از این خاطر میگیم که analog signal can have a infinite number of value in the range. Digital signal can have only a limited number of value. این چی رقم می اونمی اور پیشتر که دیدین. فرض کنید اینمی سیگنال لاین آلی یک یا دو یا سه یا چهار یا پنج شش معلوم می باشه. اینی میواری نیست فرق اینمی نقطه اول، این نقطه دو، ای سه، ای چهار، ای پنج، ای شش، ای هفت. حالا این معلوم است.
इरा मेगा डिजिटल डेटा चलो कि डिजिटल डेटा या डिजिटल सिग्नल हमेशा लिमिटेड नंबर ऑफ वैल्यू मेगिरा Only me example me comparison of analog and digital signal. إذا كي analog signal كده هر نقطة شما میتونین یک قیمت بگیرین از خاطر analog میگیم که continuous رو یک اول continuous است قطع نمیشه اول باز که infinite number of value میگیره لامحدود که ایش مولو هر نقطه میتون شما ویلیو بگیرید این analog این رو میم دیجیتال حالا ببین دیجیتال اینمی نقطه فرض کنین ویلیو داد باز به اینمی نقطه ویلیو داد اینجا صفر از کلش باز اینمی ویلیو داد این میگه دیجیتال سیگنال اینمیش دیفرنس است یا کمپریزنش کمی کن به اینمی شکل کمپریزن میشه حالا میم که بخوایم که یک پیریودیک سیگنال داریم یک نان پیریودیک سیگنال خب اول پیریودیک سیگنال یا پیریودیک انالوگ سیگنال صحیح In data communication, we commonly use periodic analog signal and non-periodic digital signal. इनमें दो signal उमून मादे communication core में कुन. Hall में periodic signal. Periodic analog signal can be classified as a simple or composite. Simple चीज़ में क्या कि फकात एक दाना wave, इरे simple wave में गम एक दाना बोश, इरे sine wave हम में गम. Sine wave चीज़ में क्या कि उनमें खुद अब after equal interval of time, first कोई नमी पे یک سکند اینمی شیپ جو شد ایره یک موج ما میگیم نه یک ویو باز از اینجا که باز شروع میشه اینمی واری فرض کن در یک سیگنال بازی شد در یک سیگنال اونمی فاصله که اینجا کور کرد اونمی فاصله اینجا کور میشه باز در یک سکند بعد اونمی فاصله که اونجا کور شد اینجا کور میشه ایره میگه ما پیریودیک سیگنال او ساین سیگنال ساین سیگنال اینمیش شکل که ایره ساین سیگنال معمولا میگه خب سیمپل پیریودیک انالوگ سیگنال در شکل ساین ویو می باشه ولی پیریودیک سیگنال چی رو میگه a wave ولی definitionش یاد بگیرید a wave which repeat itself in equal interval of time این فرق در یک ثانیه از اینجا آمد تا اینمی نقطه باز یک ثانیه بعد اونمی تا این نقطه آمد فاصله هم یک رقم تایمش هم یک رقم وقتی که تایم یک رقم باشه فاصله هم یک رقم باشه رو ما میگیم پیریودیک سیگنال definition چی رقم a wave which repeat itself این رو میبینید که repeat میشه تا اینمیش باز اینمی شکل این رو میگه a wave which repeat itself in equal interval of time is called periodic wave صحیح باز میم composite signal چی رو میگه که ما more than دو سیگنال جمع کنیم وقتی که more than دو سیگنال جمع کنیم از این جور میشه composite signal so a composite periodic analog signal is composed of multiple sine waves صحیح در این ما کدام تاپیک میخوانیم sine wave میخوانیم wavelength چی است time and frequency domain چی است composite signal and bandwidth این چیزا بسیار مهمه باید شما بخوانید و یادم بگیرید خب ساین ویو دیگه گفتیم این ساین ویو شما چطور معرفی میتونید a wave which repeat itself in equal interval of time is called sine wave and sine wave is example of periodic wave صحیح خب آره میم یک example two signal with the same phase and frequency but different amplitude same phase معنی زاویه را میگیم که زاویه سیم است از صفر شروع میشه یا از 90 شروع میشه یا 180 شروع میشه یا 270 شروع میشه یا 360 شروع میشه اینا فیز ما میگیم فیز چیه سیم است فرکانسیش هم سیم است حالا فرکانسی چی را میگیم ما صحیح حالا بیایم حالا فرکانسی رو یاد بگیریم what is frequency از این نقطه که شروع میشه اینمی کرست باز این رو میگیم تراف صحیح از یک کرست و یک تراف که یک جشه و اینمی این ما میگیم یک فرکانسی حالا اگر دیگه جور شوه حالا از این نقطه یک بود حالا این نقطه دو این ما میگیم فرکانسی سو این رو اومد که تشریح کنیم یا تعریف کنیم فرکانسی what is frequency a wave which can complete a one cycle
a wave or a signal which complete one cycle in 1 second. Yeah, a wave which completes 1 cycle. So it's in a definition में what is frequency? Number of cycle in 1 second. in a definition में जी number of cycle in 1 second. पर in a formula भी निकल पर कि मेरे निष्कम first को 1 second बुझ्छैस the 1 second first को नेमी 1 दाना frequency पूरा शुद आज इंजो शुरू ताई नेमी नुक्ता ये 1 शुद ओले मोमेगम किने as the 1 second 2 cycle. So frequency check should do should all in money do chimesha ke inami yak bod inami doom mesha it should do frequency should. So ida much to tarif me kon frequency ra ke number of cycle in 1 second. This is called frequency. Ida yad begirin. Yeah, boz mem time period. Ida megim time period. Time period chira mega ke the time required to complete a 1 cycle. Again के time required ज़रूरत time के 1 cycle है पूरा कोना इधर में क्या time period याद begin frequency number of cycle in 1 second time period the time required to complete a 1 cycle. हो ऑले में के नमी signal के मंजूदान two signal with the same frequency with the same phase frequency but different amplitude. Amplitude चिरमेगे इनमी नुक्ता है बॉलर मेगे इनमेगे amplitude phase चिरमेगे के इनमी signal as कुदम जावे शुरू मेशा आज सिफर शुरू इस सिफर अगर आज इंज शुरू शवा मेगे आज 90 शुरू मेशा अगर इस तरफ कुदम नुक्ता भी गिरें फर्स्ट कोने एक नुक्ता इंज भी गिरें व इनमी नुक्ता भी गिरें इनमेगे आज 180 शुरू मेशा अगर इंज भी गिरें मेगे के दूसरा هفتاد اگر باز این نقطه میگیم 360 یا 0 صحیح ایره یاد بگیرین. عموما خود ما عموما دو سیگنال داریم یک سیگنال اینمی یک سیگنال اینمی از این سیگنال اگه ببینین خب حالا میم در اینمی نقطه اول در اینمی نقطه که اینمی یک فرکانسی میشه اردویشه فرض کنیم ما ایره بگیریم اول और इनमी फ्रीक्वेंसी हम याकास इनमी फ्रीक्वेंसी हम याकास फ्रीक्वेंसी सेम शुद ताइस याक अवल फ्रीक्वेंसी सेम शुद बोल इमा सिफर शुरू शुद इमास सिफर शुरू शुद अर्दू सिफर मतलब जावियशम सेम है और फर्क चिमे कोना از امپلیتود ببینین ای زیاد است از امپلیتود کم است این چه سال کو امپلیتود حالا چی دو فرکانسی ما داریم دو سیگنال ما داریم که زاویه‌ش هم سیم است فرکانسیش هم سیم است خو چی که مختلف است امپلیتود صحیح حالا ببین یک سیگنال میشه یک فرکانسی میشه باز اینجا که میم باز اینم یک سیگنال میشه با اینمی یک فرکانسی دیگه آردوش که جمع کنین عموما این دو فرکانسی میشه این دو فرکانسی میشه فرکانسی سیم است صحیح سو اول میگم که فرکانسی اور टाइम पीरियड ای इनवर्स प्रोपोर्शनल است इनवर्स معنی که بردوشا چپا میتوی تو همیشه رو یاد بگیرین که فرکانسی and time period is always inverse proportional to each other. خب definition frequency pause یاد بگیرین number of cycle in 1 second definition time period a time required to complete one cycle یاد بگیرین اینمی تعریفا را که بسیار مهم است. خب حالا میایم به اگزمپل دیگه two signal with the same amplitude all amplitude same است زاویه‌ش هم سیم است چی تبدیل میشه فرکانسی. خب عموما از این نقطه شروع میشه تایم از این نقطه این تایم است 1 سکند چک است 1 سکند باز اینمی از این شروع میشه تا اینمی ساحه تا اینمی نقطه این 1 سکند است تایم حالا 1 سکند است تایم زیاد و کم نمیشه. حالا میگم که ببینیم چی فیکس است و چی فیکس نیست. خب اولی رو میبینیم اینجا ما نوشته کردیم که a signal with a frequency of 12 hertz. خب هرتز چی رو میگن یونت یا قاعده فرکانسی عموما هرتز است به نام هرتز ما فرکانسی را نوشته میکنم میشه که کس بگه یونت آف فرکانسی چی است عموما شما میبینین 6 هرتز 2 هرتز 10 هرتز and so on ای هرتز عموما یونت آف فرکانسی است این را یاد بگیرین این مهم است. حالا میگم که 12 فرکانسی میگه این 12 فرکانسی داره در 1 سکند چی معنی میده 12
فرکانسی تایم پیریود از ما چه بود دیگه؟ اینمی فرمول ما داریم 1/f تایم پیریود 1 سکند است. آل یا اینمی فرمول ما داریم 1/t. صحیح است؟ خب از اینجا شروع میشه، اول این نکته شروع میشه، این یک فرکانسی، باز دوم، 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. سعی کنید چند دانه است؟ 12 دانه فرکانسی چند داریم؟ 12. چی میشه تایم پیریود؟ حالا 1/12. صحیح است؟ و یونیت تایم چی است؟ شما میفهمید سکند است. چی است؟ سکند. صحیح است؟ خب حالا اینجا خود شد دیدیم یک. حالا دیگه شما a signal with the frequency of 6 hertz چند دانه؟ 6. تایم اونمی است 1 سکند. تایم کم و زیاد نمیشه، زاویهش هم سیم است، امپلیتیودش هم سیم، فقط فرکانسی چنج میشه. حالا اینجا ببینید اینمی 1 2 3 4 5 6 چند دانه است فرکانسی 6 است. صحیح. حالا سین زاویه هم اونمی زاویه است 0، امپلیتیودش هم سیم است، خب فرکانسی چنج میشه. این عموما به حساب اینمی فرمول شما میتونید که از این تایم پیریود و فرکانسی هر چیز که میخواید از این فرمول میتونید شما پیدا کنید. حالا میگم که یونت آف پیریود تایم پیریود او فرکانسی، عموما ما تایم پیریود با چی نوشته میکنه؟ فرکانسی. حالا سکند باشه، سکند ما با اس، میلی سکند باشه اینمی واره، مایکرو سکند، بعد اگه هرتز باشه با نام 1 هرتز، یا کیلو هرتز باشه یا مگا هرتز باشه اند سو آن. صحیح. اینمی طریقش است تو شما بفهمید که فرکانسی و تایم پیریود چی ریلیشن داره. خب حالا میام با اگزامپل. The power we use at home has a frequency of 60 Hz. عموما در امریکا 60 هرتز استفاده میشه، در آسیا و در اروپا 50 هرتز استفاده میشه. فرکانسی برق که در خانه ما میاد میتر که می او 50 هرتز است. The period of this sine wave can be determined. خود چی میگه که فرکانسی از تایم پیریود پیدا کنیم. تایم پیریود فرمول ما داریم نه، فرکانسی چک است 60 ضرب کنید جواب می اینمی. صحیح است؟ حالا دیگه اگزامپل است که میگه که the period یا time period of a signal is 100 millisecond. چی time period؟ what is the frequency in kilohertz؟ فرکانسی را پیدا کنید. فرمول خود دارین، تایم دارین، فقط این را چی کنین؟ پیدا کنین. این عموما طریق شد چطور شما تایم پیریود اور فرکانسی را پیدا کنید. وقتی شما تایم پیریود پیدا می باید یونیت تایم پیریود نوشته کنید سکند، میلی سکند یا میلی سکند فقط خود به حساب این میگیم. سکند اون یونیت باید سکند همیشه نوشته شه. اگر فرکانسی را پیدا میکنید باید یونیتش همیشه نوشته باشه هرتز. صحیح است؟ حالا میم what is frequency؟ خب فرکانسی را پیشتر ما تعریفش هم کردیم، فرمولش هم نوشته کردیم. حالا ببینید که چی را میگه. باز یک بار تکرار می. فرکانسی میگه فرکانسی is the rate of change. rate of change که changes می with respect to time. اینمی تایم است. صحیح است؟ حالا اینمی changes می نه، اینا changes می. سیل کنین این را میگه فرکانسی rate of change with respect to time. time تبدیل میشه اور changes می. اینمی واره میگیم. یک چیز دیگه پایین نوشته است که change in the short span of time mean high frequency. این چی معنی میده؟ اینمی معنی میده که فرض کو ایکولش 1 ثانیه است. صحیح است؟ ما یک منظم کنم. فرض کو ایکولش 1 ثانیه شد. صحیح است؟ حالا میگه که ادی شورت بیخی کم وقت باشه اون میده کم وقت اگر چنجز به این فرق اینمی کم وقت چنجز می. وقتی که هر چقدر زیاد چنجز به زیاد فرکانسی زیاد می باشه. این میگه change in a short span of time. اینمی سبب سپن میگه. صحیح است؟ یا عموما یاد بگیرین در زبان فیزیکس ما بالا را کرست میگیم. چی میگیم؟ کرست. و پایینه فرقی کرست میه ایره ما تراف میگیم. چی میگیم؟ تراف. صحیح است؟ ایره میگه های فرکانسی که زیاد چنجز بیه. وقتی که فرض کنید باز یک اگزامپل میگیریم اونمی 1 سکند است. صحیح است؟ all اینجا change over a long span of a time mean low frequency. اونمی 1 سکند است. all changes زود نمیه. فرض کنید اینمی شروع شد بالا تا اینمی all چه فرکانسی 1 تا. وقتی که اینمی لانگ سپن باشه ایله لانگ سپن ما میگه. سیل کنیم
mean یک تنه فرکانسی پیشتر چه که زیاد بود حالا یک تا یک سکند آمد اینا ما میگیم لو فرکانسی سایز حالا میگیم که if a signal does not change at all its frequency is zero. If the signal changes instantaneously its frequency is infinite. all اینا ما باز تعریف کنم فرض کنید نمی یک آمد سایز اولینیش میگیم وقتی که میگه که چینجز نبیده فرکانسی ایز فرکانسی فرق اینمی خط است اینمی استریت وارمه فرض کنید اینمی وارمه دیگه اینمی وارمه چینجز نمیه دیگه اینمی استریت لاین که باشه در وقت فرکانسی چه کمی باشه 0 هرتز چنده 0 هرتز یاد بگیرین وقتی که چی باشه فرض کنین وقتی که زود چینجز می instantaneous چینجز می فرض کنیم میواره تو چینجز می فرض کنیم اپ اند داون چینجز می از این فرکانسی چه کمی باشه unlimited infinite می باشه از این خاطر میگه if a signal changes instantaneously زود می its frequency is infinite صحیح خب phase میگه زاویه phase describe the position of waveform or signal relative time zero فقط نشان میده که سیگنال از کدام پوزیشن شروع از زاویه 0 شروع میشه از زاویه 90 یا از زاویه 180 یا از زاویه 270 اکسترا صحیح اینا فیز میگیم ما خب حالا میگم که ببینید 3 sine wave with the same amplitude frequency but different phase صحیح حالا چیه زاویهش فرق میکنه فرق اینمی شروع میشه از زاویه 0 این شروع میشه از زاویه 180 اینمی باز که ببینین این میره خب این فقط اینمی تایم هم میبینین چیه این رو ما پسان تعریف میکنیم که این به نام چرا تو یک بار 4 میه یک بار صبح خب این مود که پوزیشن یا فیز سیگنال تبدیل میشه حالا یک سوال از اون که ساین ویو از آفستش یک بار 6 سایکل with respect to time zero what is its phase in degree and radian the degree or the radian معلوم که شما می یک بار 6 از عموما زاویه چه کمی از 0 شروع تا 360 دیگه 360 رو که تقسیم کنیم 60 دیگری میں ما رو باید از دیگری چینج کنیم با رادیان که چه دو با 2 پای تقسیم 360 میں رو که رادیان این فقط یک طریقه است صحیح خب یک چیزی مهم که ما عموما با شما بگیم ویولنت یک چیز میاد پسان میخوان خب حالا من اینجا یک درس میدم what is wavelength چی wavelength خب wavelength میگه که وقتی که یک سیگنال یک دانه کراس جور کنه یک دانه تراف اینا میگه wavelength یا the distance of a one complete cycle این distance است نه از اینجا شروع تا این می نقطه distance است چی میگیم the distance of a one complete cycle is called wavelength چی wavelength صحیح wavelength از ما بین می نشان ظاهر میگیم میگیم لمدا چی میگیم لمدا this is called wavelength صحیح حالا میگم که wavelength او time period wavelength خب گفتیم چی رو میگه که یک complete cycle the distance of one complete cycle is called wavelength time period شما میفهمه دیگه حالا اینجا سوال کنید اینمی یک دانه شروع شده از اینمی نقطه فرض کنید از تایم t شروع میشه صحیح یک سیگنال and direction of propagation چی رو میگه حرکت میگه موشن میگه خب اینمی دایرکشن هم است دیگه شروع میشه اینجا خب تایمش t بود دیگه میگه از اینجا شروع میشه این ما میگیم تایم t و اون چی میشه تایمش t پلاس t میشه اون خب حالا اونمی پروپاگیشن سیم است هر چی سیم است فقط از این سیگنال ویولنتش عموما کم از این سیگنال چرا که از یک دانه ویولنت زیاد مینه ما بیشتر گفتن که distance of one complete cycle is called wavelength یک complete cycle में عموما فرکانسیش اگر ببینه فرکانسی از زیاد از کم از سایکلش ببینید دیگه معلوم میشه حالا میام یک اگزمپل که تایم دومین و فرکانسی دومین ما عموما سیگنال در تایم دومین هم نوشته میکنیم و در فرکانسی دومین هم حالا میام چی فرق میکنه در تایم دومین و فرکانسی در تایم دومین عموما ما سیگنال کنتینیوس میگیریم صحیح ساین واری میگیریم در فرکانسی دومین ما عموما میبینیم که یک سیگنال چند تا فرکانسی جور میگه دایرکت فرکانسی را نوشته میکنیم حالا میام که میبینیم فرض کنید این را ما میبینیم ای از the time domain چی the time domain second از صحیح اینو یک سیگنال جور میگه چند تا
سایکل، یک سایکل، دو سایکل، 3 4 5 6. چند سایکل است؟ 6 دانه فرکانسی چک شد، 6 هرتز شد. صحیح. این تایم دومین آمد. وقتی این در تایم دومین ما در فرکانسی دومین اینمی سیگنال چنج میکنیم دیگه. اینمی سیگنال که چنج کنیم ما فقط در فرکانسی دومین چی میکنیم؟ چند دانه فرکانسی بود سیگنال؟ 6. اینمی در فرکانسی دومین فقط یک دانه اسپایک تو میتیم دیگه. چیز این شد چی؟ فرکانسی دومین. بسیار ساده. و چطور ما فرکانسی دومین پیدا میتونیم؟ این حساب ریاضی میایم فوریر ترانسفورم میگیریم. صحیح. در فوریر ترانسفورم که بگیریم بعد از این جور میشه. فقط شما این یاد بگیریم که فقط این چطور به این تبدیل میشه دایرکت فرکانسی و در تایم دومین. خلاص. اینجا a complete sine wave in the time domain can be represented by one single spike is the frequency domain. این میشه که میبینین میگه که اینمی در تایم دومین که ساین ویو بود اینا با یک سپایک نوشته میکنیم. اینا میگه فرکانسی دومین. سیمپل است، بسیار ساده. حالا میایم در این اگزمپل میبینیم میگه که ما 3 دانه سیگنال داره. این 3 دانه سیگنال فرکانسیایش مختلف است. دیگه ببینید از این در تایم دومین است. این در تایم دومین این را تبدیل کنیم در فرکانسی دومین. بسیار ساده. اول خو این نمی سیگنال است. این چنجز نمی. وقتی که این چنجز نمیه فرکانسی چک از صفر. چک از صفر اینمی نقطه باید چی کنین؟ جور کنه. صحیح. وقتی که صفر باشه دیگه اینمی خلاص. بعد اینمی دیگه ایش ببینین 8 دانه فرکانسی دار کو. ولی سرخش ببینین یا 8 دانه جور فرق کنیم. یک اینمی صاحب 8 دانه. بعد که 8 دانه جور آمد دیگه اینمی 8 ساده. بعد اینمی سبز که بگین این 16 تا جور میکنه فرکانسی. چند تا فرکانسی؟ 16. بعد فقط 16. خب حالا یک چیز که دیدین از امپلیتیود کم میشه. امپلیتیود چرا کم میشه؟ از امپلیتیود 15 بود. خب فرکانسی صفر از دیگه از کل قدر بالا. بعد این که میبینین دیگه 8 فرکانسی که جور میکنه این میشه از این امپلیتیود تا تقریبا در 10 دیگه در ادامه این 15 بود ادامه بود. این امپلیتیود بسیار کم از این قدر کم 5 دیگه از این می ساهمه دیگه. این فقط چنج شد. هر چه که فرکانسی باشه او را در فرکانسی دومین فقط یک سپایک میتیم. صحیح. بسیار ساده. حالا میگم که سیگنال اند کمیونیکیشن یک کانسپت رو باید یاد میگیریم. A single frequency sine wave is not useful in a data communication. یاد بگیریم. حالا ما composite میگیریم. So we need to send a composite signal, a signal made of a simple sine wave. جمع میه که هر چی که زیاد سیگنال ها جمع شد بعد از این composite signal جمع میشه. خب according to Fourier analysis, any composite signal is a combination of a simple sine wave with different frequency, amplitude and phases. Unami composite signal more than 2 signal when combined will make a composite signal. حالا what is composite signal and periodicity. خب یک چیز مهم است دیگه این در میج در ذهن تا باشه. فرض کو میگه if the composite signal is periodic. چی میگه؟ if the composite signal is periodic. periodic چی میگه؟ after equal interval of time باید خدا change کنه. A signal which repeats itself in equal interval of time is called periodic signal. If the composite signal is periodic, the decomposition وقت باز decompose میشه نه؟ decomposition gives a series of a signal with a discrete frequency. وقتی که ما باز decompose کنم فرض کنین اینمی سیگنال که جور شد چند دانه سیگنال ها بود. فرض کن از اینجا شروع می شد بعد دیگه اش از اینجا شروع می شد دیگه اش فرض کن از اینجا شروع می کلی جمع میشه این کمپوز میشه اینمی سیگنال جور آمد. بعد اینمی سیگنال حالا ما دیکمپوز باز میکنیم. باز که دیکمپوز میکنیم همراه ما چی میه اینجا نوشته شد give a series of a signal with a discrete frequency with a discrete بینامی صاحب ما عموما discrete میتونه که بگیم که بعد امر ما اینمی واره سیگنال ها وقتی که یاد بگیریم وقتی کمپوزیت سیگنال ما دیکمپوز کنیم اونمی کمپوزیت سیگنال چی باشه پیریودیک باشه دیگه after decomposition اون با ما در اوتپوت چی میتا discrete frequency میتا. خب باز if the composite signal is non periodic وقتی که non periodic باشه
both after decomposition, the decomposition gives a combination of a sine wave with a continuous frequency چی with the continuous او sine wave واره میتا صحیح بسیار ساده کوشش کنین که ایرا کانسپتش رو بگیرین حالا میام در اگزامپل میگه که ما یک سیگنال داریم این سیگنال است کمپوزیت سیگنال است کدام سیگنال کمپوزیت سیگنال این کمپوزیت سیگنال چیست پیریودیک است ببینید پیریودیک است حالا صحیح after interval of time این چینج میشه شیپش چینج نمیشه فقط interval of time اونمی شیپ که اولی بود اونمی باز ریپیت میشه حالا میام اینمی سیگنال دیکمپوز میکنیم صحیح وقتی که دیکمپوز کردیم همراه ما اینمی سیگنال آمد سه دانه دیفرنت فرکانسی ها بود یک دو سه صحیح حالا ما از این نقطه شروع میکنیم فرق اینمی از این شروع میشه تا اینمی نقطه میگیم که این یک سکند تایم میگه چقدر یک سکند حالا وقتی که از یک سکند میگیره در این فرکانسی که میبینین اینمی سیگنال این چند تا فرکانسی جور میکنه یک تا وقت امپلیتیودش زیاد از دیگه این فرکانسی امپلیتیودش کمک زیاد میشه باز فرق نمیشه میبین این چند تا جور میکنه سه تا جور میکنه دیگه سه امپلیتیودش کم میشه سه فرکانسی میشه باز اینمی دیگه شه ببینین اینمی سیاشه این 9 دانه فرکانسی جور میکنه خب امپلیتیودش کم دیگه این میشد وقتی که یک سیگنال کمپوزیت باشه و پیریودیک باشه کمپوزیت پیریودیک سیگنال باشه او رو که ما دیکمپوز کنیم همراه ما چی میه اسپایک اف دیسکریت ولیو میه پیشتر که ما گفتیم صحیح و اینمی طریقه است که چطور شما میتونین که یک کمپوزیت سیگنال که پیریودیک کمپوزیت سیگنال باشه او رو ما دیکمپوز کنیم همراه ما دیسکریت اسپایک میه صحیح بسیار ساده حالا من با دیگه اگزامپل در اگزامپل میگه که ما یک کمپوزیت سیگنال داریم یک کمپوزیت سیگنال است این کمپوزیت سیگنال که از نان پیریودیک است ببین نان پیریودیک است ایست معلومه چینجزش بخی وقتی که یک نان پیریودیک سیگنال وقتی که یک نان پیریودیک کمپوزیت سیگنال ما دیکمپوز کنیم بعد همراه ما چی میه یک کنتینیوس چی میه یک کنتینیوس سیگنال میه پیشتر که گفت یک کنتینیوس سیگنال میه ولی دیسکریت نمیه کنتینیو چرا که نان پیریودیک است همراه ما اینمی شیپ کنتینیوس سیگنال میں صحیح ای فقط ما بین کمپوزیت پیریودیک و کمپوزیت نان پیریودیک سیگنال تفاوت بود دیفرنسیش بود صحیح بسیار ساده است خب حالا میگم که بندویت اند سیگنال فرکانسی the چی bandwidth and signal frequency of composite signal کدام signal composite signal بسیار ساده what is bandwidth now the bandwidth of a composite signal is the difference between the highest and the lowest frequency contained in it فرض کو اینمی سیگنال ما فرض کو اینمی یک فرکانسی میں فرق اینجا فرکانسی فرض کو 2 هرتز است چند 2 هرتز فرض کنین از اینجا فرکانسی که از 4 هرتز صحیح 4 هرتز دیگه حالا ما بندویت پیدا کنیم چرا بندویت آف کمپوزیت سیگنال که پیدا کنیم ایرا ما F1 میگیم با اینمیشه دیگه ما F2 میگیم اون هایست فرکانسی را ما لویست فرکانسی از هایست منفی کنین دیگه 4 منفی 2 برابر 2 هرتز میں صحیح هرتز همیشه نوشته که فرکانسی بندویت اومد در فرکانسی میں اینجا فقط 2 هرتز اینجا 4 کیلو رو بانین فقط 4 بگیرین هرتز بگیرین اگر کیلو باشه اینجا کیلو نوشته که این جواب کیلو میں فرق نمیکنه بندویت چی رو میگه در کمپیوتر سیگنال که وقتی که لویست فرکانسی رو هایست فرکانسی تک منفی کنم دیگه امرای ما bandwidth of composite signal میں صحیح بخیر خب میایم پیش میریم دیگه حالا اینمی اگزامپل فرض کنیم که bandwidth پیدا این فرض کو لویستش 1000 است هایستش 5000 است bandwidthش معلوم کنین خب هایست ماینس لویست 5000 ماینس 1000 4000 هرتز دیگه اینمی فقط bandwidthش بود حالا اینجا میایم از اینجا شروع میشه باز اونمی طریقه است این تفاوت مدار فرض که دیسکریت بود پیریودیک بود نان پیریودیک است فرق نمیکنه بندویت شما با اونمی یک طریق معلوم میکنه بندویت شما معلوم میکنه 5000 ماینس 1000 4000 هرتز دیگه بسیار ساده اگزامپلش رو ببینید بسیار ساده میه حالا میام در اگزامپل if a periodic signal is composed into 5 sine wave چند sine wave with the frequency of وقتی دیکمپوز شد هر یک فرکانسی داره 100 300 500 700 and 900 what is its bandwidth so what is bandwidth شما میفهمید که highest minus lowest highest چی است 900 است lowest چی است 100 است bandwidth ساده معلوم میشه دیگه باز میگه که draw the spectrum
all component have the maximum amplitude of 10 volt. کلش چند دانه امپلیتود داره؟ 10 volt امپلیتود. فرض کن اول چک از فرکانسی 100 خلاص امپلیتود چک بود 10 دیگهش 300 امپلیتودش 10 500 امپلیتودش 10 700 امپلیتود 900. حالا از این اسپکترم شما بسیار ساده میتونید که پیدا کنید. هایست ماینس لوست بندویت چک کمیه 800. بسیار ساده. حالا می یک دیگه اگزم اینجا میگه یک سیگنال است که بندویت داره. بندویت چقدر داره؟ 20 داره. هایست فرکانسی داره 60 است. میگه که لوست فرکانسی شو معلوم کنیم. چی معلوم کنیم؟ لوست. هایست شو معلوم است چقدر است؟ 60. صحیح است. در مابین عموما بندویت دیفرنس میانه دیفرنس چقدر است؟ 20 است. خود در مابین اینمی هایست 20 تقسیم منفی کنین چقدر میاد؟ 40 میاد. ساده. خب این فرمولش است. بندویت is equal to highest frequency minus lowest frequency. بندویت هم داریم 20 است. highest frequency داریم. lowest رو باید معلوم کن. اینمی فرمول 40 میاد دیگه. 40 آمد. اینمی 40 ش lowest آمد. 60 ش highest آمد. در مابین اینمی هایست لوست چه تفاوت می 20 می دیگه. اسپکترم است. بسیار ساده سوالات. اینمی ساده سوالات اینمی چیزا که در فرکانسی در کل تلکمیونیکیشن در وایرلس کمیونیکیشن استفاده میشه. باید شما ایده یاد بگیرین. حالا میام یک اگزمپل دیگه میگه که a non periodic composite signal has a bandwidth of 200. صحیح چه که بندویت داره؟ حالا یک کمک کانسپچوال میاله. فقط یک کمک میگه بندویت چه است؟ اینمی بندویت چه است؟ میگه 200 است. چنده؟ 200. صحیح. باز میگه که with the middle frequency. حالا این middle که میکنم چه کم می تقسیم 2 میشه نه 100 می. عمومی باید در اینجا بیه. در middle بیه. خب میگه که middle frequency چه است؟ 140 است. 100 خود بود نه 100 خود 200 می دیگه. امرای چی جمع میشه؟ 40 جمع میشه. 40 که جمع شد دیگه میشه 140. اور ای آمد میدل فرکانسی. صحیح. یا وقتی که امرای نمی 40 جمع میشه معنی از این که نمی فرکانسی که 200 بود نه امرای از این 40 جمع میشه. عموما چه کم میشه؟ 200 جمع 40 240. صحیح شد. این میدل فرکانسی 140 هرتز است. امپلیتود چه است؟ میگه 20 ولت. صحیح 20 ولت. میگه که two extreme frequency که است. دو دانه extreme frequency have an amplitude of 0. آخری فرکانسی ها که میگه او امپلیتود چه است؟ فرق نمی آمد 240 extreme است. از این امپلیتود چه است؟ 0 است. حالی فرض کنیم 140 بود 200 امروز مونمی 240 آمد. وقتی 240 شروع کرد 0 شروع میشه تا 140 امپلیتود 200 ولت بود. صحیح. حالی باید این کجا می بود؟ باید اینجا می بود. از 0 شروع میشد نه. خب ما چی کردیم که 40 جمع کردیم. چی 40 وقتی که 40 جمع شد امرای 0 بلکه امرای 0 ما چی رو جمع کردیم؟ 40 دیگه. 40 اومد از این خاطر ای از 0 شروع نشه از این نقطه شروع میشه. این رو یاد بگیرین. یا عموما بندویتش 200 بود. صحیح. میگه که میدلش چه کمه؟ 140 میه. از 200 میدل خود 140 نمیه که تقسیم 2 کنه 100 میه. 100 برابر 140 نمیه. حالا چی میشه دیگه؟ امرای اینمی 100 40 جمع شوه. وقتی از این 40 جمع شد باید همراه 200 هم 40 جمع شوه. اینجا 200 می آمد علی 40 جمع شد 240 می. باید از 0 شروع میشد دیگه. اینم 200 حالا 40 جمع میشه دیگه. از 40 شروع میشه تا 240. صحیح دیگه. اینم فقط یاد بگیرین اینم کانسپت که چرا که این تفاوت چرا میه؟ تفاوت به خاطر اینه که اونجا ما میدل فرکانسی 140 اگر فرکانسی 140 نبود فرق میدل فرکانسی فرض کو 100 است. چند است؟ 100 دیگه. بسیار ساده ای. هیچ چیزی نداره. فرض کنید این میدل فرکانسی چه است؟ 100 دیگه. 0 شروع میشد اینمی میدل آمد. فرض کنید بعد از میدل شروع میشد دیگه. ساده و نمی طریق دیگه. این 200 عموما می این 100 می دیگه. بایساب این 100 چرا صحیح نمیه؟ فرض کنید این بندویت چه بود؟ اینمی حالی که این مدلش چه آمد؟ 100 آمد. صحیح دیگه. این از 0 شروع میشه دیگه. باز حالا این از 0 چرا که حالا هیچ چیز جمع نمی 0 میشه. این نقطه شخیر شد 200 می. وقتی که چی که مدل فرکانسی 100 می بود. حالا 100 خون 140 از این خاطر چنجز می.
حالا میام که فوری انالیسیس فقط یک اگزمپل که شما یاد بگین چرا استفاده میکنید. Fourier analysis is a tool that changes a time domain signal to a frequency domain signal and vice versa. Fourier analysis یا Fourier transform بخاطر چی میگیریم که تایم دومین که وقتی که ما یک سیگنال داشتیم رو با فرکانسی دومین تبدیل کنیم، در اونجا ما Fourier analysis یا Fourier transform استفاده میکنیم. So that was your third lecture. Hope it will help you. If anyone have a question, kindly ask. So I will be reply of your each question. Thank you for your time. Good luck for your next lecture.